اسماعیلیان یکی از شاخه‌های کمتر شناخته شده تشیع هستند که قرن‌هاست حضور دارند. اما باورهای آنها چیست؟ چه تفاوت‌هایی با دیگر مسلمانان دارند؟ و در قرن 14 خورشیدی چه تغییراتی را تجربه کردند؟ در این ویدیو به تاریخ، عقاید، آیین‌ها و زندگی اجتماعی اسماعیلیان می‌پردازیم و تصویری روشن از پیروان این مذهب ارائه می‌کنیم. اسماعیلیان در قرن 14 خورشیدی وارث فرهنگ، عقاید و اندیشه‌های اسماعیلیان نزاری و پیش از آن اسماعیلیان فاطمی هستند. برای فهم این میراث، اول باید به تحولات تاریخی و اعتقادی مهم آنها توجه کرد. نخستین تحول مهم، جدایی اسماعیلیان نزاری از اسماعیلیان مستعلوی در زمان امام مستنصر بالله، هشتمین خلیفه فاطمی بود. اسماعیلیان ایران به رهبری حسن صباح از امامت نزار، فرزند بزرگ مستنصر بالله، حمایت می‌کردند. در حالی که اسماعیلیان مستعلوی که بدنه اصلی خلافت فاطمی را تشکیل می‌دادند، به امامت المستعلی، فرزند کوچکتر او، باور داشتند. این جدایی پیامدهای سیاسی و اعتقادی مهمی به همراه داشت. از مهمترین تحولات فکری این دوره میتوان به برجسته شدن اصل تعلیم با تفسیر جدید حسن صباح و نیز ساده‌تر شدن ساختار دعوت اسماعیلی در ایران اشاره کرد. در این روند اسماعیلیان نزاری به تدریج از اندیشه‌های نوافلاطونی فاصله گرفتند و به رویکردهای عرفانی صوفیان خراسان نزدیک شدند. سنایی غزنوی از چهره‌های اثرگذار در شکل‌گیری اندیشه باطنگرای نزاریان بود و تأثیر او در آثار دوره علمود به خوبی دیده می شود. در نتیجه از زمان حسن صباح، گرایش به زبان تمثیلی و عرفانی متأثر از عرفان خراسانی به یکی از ویژگی‌های اصلی تفکر نزاری تبدیل شد. به همین دلیل می توان نشانه‌های اندیشه شخصیت‌هایی چون عین‌القضات همدانی، ابوسعید ابوالخیر، ابوالحسن خرقانی و عطار را در منابع و آثار اسماعیلیان نزاری آن دوره مشاهده کرد. یکی از مهمترین تحولات تاریخی در میان اسماعیلیان نزاری اعلام قیامت بود. پس از جدایی نزاریان از مستعلویان، حسن صباح، کیا بزرگ امید یا برزک امید و محمد ابن بزرگ امید به عنوان داعیان و فرمانروایان علمود حکومت کردند. پس از درگذشت محمد ابن بزرگ امید، حسن علی ذکره السلام که به باور نزاریان از نسل نزار ابن مستنصر بود، به نیابت از امام زمان قیامت باطنی و پایان شریعت را اعلام کرد و سپس در مقام امامت رهبری جامعه نزاری را به عهده گرفت. حسن علی ذکره السلام نخستین امام اسماعیلی دوره علمود پس از پایان دوران استتار امامان نزاری به شمار می رود و در سلسله رسمی امامان امام 23 محسوب می شود. اعلام قیامت که بعدها سبب سوء برداشت‌های فراوان شد، بر یک اصل اساسی تأکید داشت: رستگاری تنها با عمل به ظواهر شریعت به دست نمی آید. هدف اصلی دین تحقق ارزش‌های اخلاقی و معنوی است، نه صرف اجرای احکام و مناسک. اگر احکام دینی انسان را از مسیر حقیقی الهی دور کنند، خود به مانعی در راه هدایت تبدیل می شوند. این دیدگاه با باورهای بسیاری از صوفیان هم عصر نزاریان همسو بود و بر معنای باطنی شریعت تأکید داشت. با این حال، مخالفان اسماعیلیان این اندیشه را به اباحیگری تعبیر کردند و پس از سقوط علمود، آنان را به کنار گذاشتن اصول ظاهری شریعت متهم ساختند. سقوط دولت نزاریان علمود به دست مغولان در سال 634 شمسی نقطه عطفی در تاریخ اسماعیلیان بود. تحولات فکری پیشین به ویژه گرایش‌های عرفانی و باطنگرایانه به آنان کمک کرد تا پس از این شکست به حیات خود ادامه دهند. امامان و پیروان اسماعیلی برای بیش از یک قرن پنهانی زندگی کردند، دوره‌ای که به ستر معروف است.
در این زمان 4 امام به نامهای شمس الدین محمد، قاسم شاه، اسلام شاه و محمد ابن اسلام شاه رهبری جامعه را بر عهده داشتند. پس از آنان مستنصر بالله دوم شاه قلندر در سال 842 شمسی به امامت رسید. از زمان او اسماعیلیان به تدریج دوباره در جامعه ظاهر شدند. دوره‌ای که به احیای انجدان از توابع شهر محلات مشهور است. مهمترین شیوه پنهان ماندن اسماعیلیان زندگی در قالب طریقت‌های صوفیانه بود. از آنجا که تصوف پس از حمله مغول در ایران گسترش زیادی یافته بود، آداب، مناسک و ادبیات صوفیانه به تدریج در میان اسماعیلیان رواج یافت. در این دوره عرفان پیشین اسماعیلی با اندیشه‌های ابن عربی و به ویژه با تصوف نعمت اللهی پیوند خورد. رابطه نزدیک میان خاندان امامت اسماعیلی و طریقت نعمت اللهی مهمترین ویژگی زندگی پنهانی نزاریان شد. آنان در ظاهر خود را صوفیان نعمت اللهی نشان می‌دادند، اما در محافل خصوصی به باور خود درباره امام زنده و حاضر پایبند بودند. این وضعیت تا زمان خروج آقاخان اول از ایران به سمت افغانستان در سال 1219 شمسی ادامه یافت. پیوند میان خاندان امامت اسماعیلی و صوفیان نعمت اللهی در دوره‌های بعد نیز ادامه داشت. بسیاری از خویشاوندان آقاخان‌ها با این طریقت ارتباط داشتند و ازدواج‌های متعددی میان خاندان اسماعیلی و شاهزادگان قاجار صورت گرفت. این روابط سبب شد زبان، ادبیات و اندیشه‌های تصوف نعمت اللهی در جامعه اسماعیلی ریشه‌دار شود. نمونه‌ای از این تأثیر را می‌توان در کتاب رساله در حقیقت دین اثر شهاب الدین شاه حسینی فرزند آقاخان دوم مشاهده کرد که بیانگر باورهای عقیدتی اسماعیلیان نزاری قاسم شاهی است. رویکرد آمیخته به تصوف در میان اسماعیلیان نزاری در دوره امام سلطان محمد شاه آقاخان سوم به تدریج دچار تغییر شد. این تغییر ریشه در تحولات سیاسی و قضایی دوران آقاخان اول داشت. ورود آقاخان اول به هند به دوره امامانی که قرنها به صورت غایب رهبری اسماعیلیان را بر عهده داشتند پایان داد. او به طور واقعی و جسمانی در میان پیروان خود ظاهر شد. این حضور مستقیم وضعیت اقتصادی و اجتماعی جماعت اسماعیلی را نیز تغییر داد. در همین دوره گروهی از پیروان به نام خواجه‌ها که پیشتر هویت مشخصی نداشتند و در فضای تقیه و زیر پوشش تصوف زندگی می‌کردند، به تدریج دچار اختلاف نظر با آقاخان اول شدند و پرونده‌های آنان به دادگاه کشیده شد. نتیجه این دعاوی این بود که بخشی از آنان امامت آقاخان اول را به عنوان امام 46 اسماعیلیان نزاری پذیرفتند و به خواجه‌های اسماعیلی مشهور شدند. گروهی دیگر به اسلام سنی و گروهی به مذهب شیعه اثناعشری گرایش پیدا کردند. در نتیجه بحران هویتی در میان اسماعیلیان شبه قاره شکل گرفت که نتیجه قرنها تقیه و همزیستی با طریقت‌های تصوف نزدیک به اسماعیلیه بود. پس از تثبیت جایگاه آقاخان اول و حل برخی پرونده‌های حقوقی در زمان آقاخان سوم، سیاست رسمی امامت بر شفاف‌سازی هویت اسماعیلیان نزاری متمرکز شد تا مرز آنان با صوفیان و دیگر مذاهب اسلامی روشن گردد. این سیاست تا پایان دوره او ادامه یافت. اما در دوره امام 49 شاه کریم الحسینی رویکرد جدیدی جایگزین شد. سیاست پلسازی و گفتگو میان مذاهب مختلف اسلامی به جای تأکید بر فاصله گذاری هویتی. در کنار این تحول فکری در دوره آقاخان سوم نهادهای مهم آموزشی، بهداشتی و اقتصادی اسماعیلیان شکل گرفت و با امامت شاه کریم الحسینی مرحله تازه و بی‌سابقه‌ای در تاریخ امامت اسماعیلی آغاز شد. در قرن 14 خورشیدی چند اصل مهم به مبنای تفکر اسماعیلی معاصر تبدیل شد. نخستین اصل باور به هماهنگی و توازن میان عقل و دین است. اندیشه‌ای که ریشه در سنت اسماعیلی گذشته دارد و در آثار ناصر خسرو، شاعر و داعی برجسته اسماعیلی نیز به روشنی دیده می شود. بر اساس این نگاه،
برخلاف برخی برداشت‌های متأثر از دیدگاه‌های مدرن غربی، عقل در تضاد با دین قرار نمی‌گیرد و وظیفه انسان حفظ تعادل میان معرفت عقلانی و معرفت وحیانی تعریف می‌شود. در این دیدگاه برخلاف برخی سنت‌های زاهدانه صوفیانه گذشته، زندگی دنیوی در برابر زندگی معنوی قرار نمی‌گیرد، بلکه هر دو در پیوند با یکدیگر معنا می‌یابند. بهره‌مندی از نعمت‌های دنیا نه تنها نافی سعادت اخروی محسوب نمی‌شود، بلکه می‌تواند در مسیر زندگی معنوی نیز نقش مثبتی داشته باشد. شیعیان اسماعیلی نظاری در قرن 14 خورشیدی دارای مجموعه‌ای از عقاید، آداب و مناسک دینی ویژه خود هستند. از نظر اصول اعتقادی، باورهای اسماعیلیان نظاری در بسیاری موارد با شیعیان اثناعشری اشتراکاتی دارد. هر دو مذهب به امامت امام علی علیه السلام پس از پیامبر اسلام صلی الله علیه و آله و سلم باور دارند. اسماعیلیان نظاری همچنین به ختم نبوت اعتقاد دارند و قرآن را آخرین پیام الهی برای بشر می‌دانند و پس از پیامبر اسلام صلی الله علیه و آله و سلم پیامبر دیگری را نمی‌پذیرند. در باور به معاد، اسماعیلیان به زندگی پس از مرگ و مسئولیت انسان در برابر اعمال خود اعتقاد دارند. تفاوت مهم آنان با شیعیان اثناعشری در نوع نگاه به معاد است. اسماعیلیان عمدتاً به معاد روحانی باور دارند و از همان دوره‌های اولیه برداشت جسمانی از معاد را نپذیرفته بودند. آنان به حساب و حشر معنوی و همچنین به وجود فرشتگان ایمان دارند، همان گونه که در دیگر مذاهب اسلامی نیز پذیرفته شده است. در کنار این اصول، اسماعیلیان نظاری معاصر مانند بسیاری از فیلسوفان و صوفیان گذشته دین را دارای ظاهر و باطن می‌دانند. در این نگاه، امام حی و حاضر و قائم مرجع اصلی تفسیر درست دین در هر زمان است و راهنمای معنوی جامعه محسوب می‌شود. اسماعیلیان نظاری روزانه 3 نوبت دعا می‌خوانند، 1 بار در سحرگاه و 2 بار در هنگام غروب. این دعا در عمل معادل نماز روزانه دیگر مسلمانان است و شکل کنونی آن نتیجه قرنها همزیستی با صوفیان و همچنین تایید و هدایت امام زمان در هر دوره به شمار می رود. دعای یومیه با سوره فاتحه آغاز می شود و با سوره اخلاص پایان می یابد. تمام بخش های این عبادت با بسم الله و آیاتی از قرآن شروع می شود که بر فهم توحیدی از اسلام تاکید دارند و هر بخش با سجده پایان می گیرد. در بخش پایانی دعا، سلسله امامان از امام علی علیه السلام تا رحیم الحسینی به صورت روزانه 3 بار ذکر می شود. یکی از سنت‌های مهم اسماعیلیان نظاری که در میان اسماعیلیان شبه قاره با عنوان مجلس بیت الخیال نیز شناخته می شود، آیین ذکر و تهجد است. در این آیین، اسماعیلیان پیش از سحر در فضای آرام جماعتخانه به ذکر می پردازند و این اذکار به عنوان تلقین و تعلیم امام حاضر تلقی می شود. پس از حدود 1 ساعت ذکر در سکوت کامل، مراسم دعای صبحگاهی آغاز می شود. شرکت در مجلس ذکر اجباری نیست و هر فرد بر اساس آمادگی روحی خود می تواند آن را بپذیرد. از زمانی که فرد اسماعیلی به این آیین ملتزم شود، انجام آن به بخشی از برنامه عبادی روزانه‌اش تبدیل می شود. این سنت به روشنی ریشه در آیین ذکر در تصوف دارد و تحت تأثیر سنت‌های صوفیانه شکل گرفته است. اسماعیلیان در پیروی از مذهبشان اجبار ندارند و هر کس بخواهد میتواند آزادانه ترک این آیین کند، ولی پس از ترک این آیین دیگر اجازه حضور در مناسک و شعائر این جماعت را نخواهد داشت. اسماعیلیان نظاری چندین عید و مناسبت مهم دینی نیز دارند، از جمله عید قدیر، عید فطر، عید قربان، معراج پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم، شب قدر، شب اول ماه قمری، سالگرد تولد امام حاضر، سالگرد امامت امام حاضر و نوروز. عیدهای فطر و قربان همراه با ادای نماز
مانند سایر مسلمانان در مکانهای عبادی اسماعیلی برگزار می شود. مکان عبادی اسماعیلیان در سراسر جهان جماعتخانه نام دارد. در سوریه گاهی به جماعتخانه مسجد نیز گفته می شود و در ایران در دوره‌های خانقاه هم نامیده شده است. جماعتخانه ریشه‌ای صوفیانه دارد و از نظر ساختار و آداب شباهت‌هایی با خانقاه‌های صوفیان دارد، هرچند از مسجد متفاوت است و فضای اختصاصی برای اسماعیلیان محسوب می‌شود. در جماعتخانه برخلاف مسجدهای عمومی، حضور و مناسک به پیروان اسماعیلی نظاری محدود است. اصطلاحاتی مانند مرید و پیر نیز نشان دهنده تأثیر طولانی مدت تصوف بر فرهنگ اسماعیلیان نظاری است. در نیم قرن اخیر با تلاش امام حاضر، جماعتخانه‌ها به تدریج دارای معماری منظم و ویژه‌ای شدند و مراکز بزرگ آنها با نام مرکز اسماعیلی شناخته می‌شوند. این مراکز در شهرهایی مانند لندن، تورنتو، دبی، دوشنبه، لیسبون و ونکوور و هیوستون قرار دارند. در ایران نیز دست کم 42 جماعتخانه اسماعیلی در مناطق مختلف وجود دارد و اسماعیلیان در آنها به طور عادی و بدون مزاحمت مناسک دینی خود را انجام می‌دهند. اسماعیلیان نظاری قاسم شاهی از زمان آقاخان سوم مراسم عزاداری محرم را برگزار نمی‌کنند. این تصمیم به صراحت آقاخان سوم اعلام شد و بخشی از سیاست دینی آن دوره برای تقویت هویت مستقل اسماعیلیان و تمایز آنها از شیعیان اثناعشری بود. همچنین هدف آن برجسته سازی باور به امام زنده و حاضر در هر زمان است. بر این اساس اسماعیلیان برای هیچ یک از امامان خود سوگواری نمی کنند. در این باور روز وفات هر امام همزمان روز آغاز امامت امام بعدی است و به جای سوگواری جشن گرفته می شود. زیرا این انتقال امامت از نظر آنها نشانه تداوم هدایت الهی و حضور امام زنده در جهان تلقی می شود. یکی از مهمترین مناسک آیینی اسماعیلیان نظاری مراسم دیدار است که در آن امام وقت به صورت عمومی با مریدان خود ملاقات می کند. این دیدارها در فضایی معنوی برگزار می شود و امام معمولاً با پوششی خاص در آن حضور می یابد. در این مراسم امام اسماعیلیان در میان ذکر و صلوات پیروان وارد جمع می شود و مسیر حرکت او به گونه‌ای تنظیم می گردد که بیشترین افراد بتوانند او را از نزدیک ببینند. در طول عبور امام برای مریدان دعا می کند. سپس بر جایگاه ویژه‌ای می نشیند و مسئولان جماعت با اجازه امام در کنار او قرار می گیرند. نمایندگان امام در کشورها معمولاً 2 نفر به نام‌های موکی و کامریا هستند که اداره امور جماعتخانه ها را بر عهده دارند. این افراد در یک سمت امام و همسرانشان در سمت دیگر او می نشینند. پس از استقرار امام ابتدا آیاتی از قرآن تلاوت می شود و سپس متنی مذهبی مانند گنان، قصیده، مدیحه یا نشید خوانده می شود. پس از آن امام سخنرانی خود را که فرمان نام دارد ارائه می دهد. این فرمان معمولاً با دعای امام آغاز شده، شامل پیام‌ها و راهنمودهای او به جماعت است و در پایان نیز با دعا برای پیروان خاتمه می‌یابد. در این دیدارها معمول است که اعضای جماعت هدایای نفیس از جمله طلا و جواهرات به امام تقدیم کنند. در دوره آقاخان سوم به مناسبت‌های تولد و سالگرد امامت او به اندازه وزنش طلا و الماس دریافت کرد. امام نیز پس از دریافت هدایا از آنان تشکر کرده و دوباره برای جماعت دعا می‌کند. این دیدارها برای اسماعیلیان اهمیت بسیار زیادی دارد و آرزوی هر مرید است که دست کم یک بار در زندگی خود امام زمانش را از نزدیک ببیند. دستورات و راهنمودهای امامان اسماعیلی همواره با عنوان فرمان شناخته می شود و پیروان آن را به منزله تکلیف دینی تلقی می کنند. اسماعیلیان قائل به حق ویژه و انحصاری امام زمانشان
در تفسیر و تعویل دین بر حسب نیازهای زمانند. اسماعیلیان به غیبت امام باور ندارند و معتقدند امام همواره باید حی، حاضر و موجود باشد. در دوره‌هایی هم که امام به دلایل امنیتی و سیاسی در حالت استتار قرار می‌گیرد، هدایت جماعت بر عهده داعیان یا نمایندگان ویژه‌ای است که ارتباط مستقیم با امام دارند و تا زمان ظهور علنی او امور دینی و اجتماعی را اداره می‌کنند. اسماعیلیان همچنین به ختم امامت اعتقاد ندارند و می‌گویند امامت تا پایان جهان ادامه دارد. امام جدید با نص یا تصریح امام پیشین تعیین می‌شود و معمولاً از میان فرزندان ذکور او برگزیده می‌گردد. بر این اساس امامت یک استمرار پیوسته است، نه یک دوره محدود و متوقف شونده. هر امام اسماعیلی به طور بالقوه قائم نیز محسوب می‌شود و امام زمان در هر عصر قائم آل محمد نامیده می‌شود. در یک قرن اخیر یکی از مهمترین این فرامین تأکید بر آموزش و تحصیل به شیوه و استاندارد غربی بوده است. از زمان آقاخان سوم رویکرد اصلی امامت نظاریان در مواجهه با مدرنیته این بوده که هر آنچه در غرب و اروپا مفید، اخلاقی و سازنده است بدون تبعیض پذیرفته شود. الحکمت ضالة المؤمن فخذ الحکمة ولو من اهل النفاق. یعنی حکمت گم شده مؤمن است، پس حکمت را حتی از منافقان نیز بگیرید. در این نگاه تحصیل علوم جدید و سکولار هیچ تعارضی با آموزش دینی ندارد. همچنین برابری حقوق زن و مرد از اصول مهم این امامت است. آقاخان سوم تصریح کرده بود که اگر خانواده‌ای تنها توان آموزش یکی از دو فرزند خود، دختر یا پسر را داشته باشد، اولویت با دختر است، زیرا او نقش اساسی در تربیت نسل آینده و کانون خانواده را دارد. در اوایل قرن 20 امامت اسماعیلی به صراحت با استفاده از حجاب به عنوان یک الزام دینی یا عامل رستگاری مخالفت کرد. در نتیجه امروزه زنان اسماعیلی در بیشتر کشورها به جز مواردی که قانون کشور الزام کند ملزم به رعایت حجاب نیستند و آن را بیشتر یک امر اجتماعی و فرهنگی می‌دانند تا یک حکم دینی. یکی از فرمانهای مهم امامان اسماعیلی معاصر علاوه بر تاکید بر کسب دانش در بالاترین سطح، یادگیری زبان انگلیسی است. در این نگاه فراگیری زبان انگلیسی وظیفه‌ای دینی و اجتماعی برای هر فرد اسماعیلی محسوب می شود. سلطان محمد شاه آقاخان سوم با وجود اینکه زبان مادریش فارسی بود، بیشتر به زبان انگلیسی صحبت می کرد. امام فعلی رحیم الحسینی با اینکه به چندین زبان تسلط دارد، اما زبان رسمی بیشتر نوشته‌ها، پیام‌ها و سخنرانی‌های او انگلیسی است و از این جهت الگویی برای پیروانش به شمار می‌آید. زندگی سیاسی و اجتماعی اسماعیلیان نظاری بخش مهمی از هویت و رویکرد اعتقادی آنان را تشکیل می‌دهد. در دوران معاصر امامت اسماعیلی هدف سیاسی به معنای تلاش برای تشکیل یک حکومت دینی به رهبری امام اسماعیلی ندارد. به گفته کریم آقاخان، چنین رویکردی می‌تواند به تضعیف و فروپاشی نهادهایی که در یک قرن اخیر برای بهبود کیفیت زندگی اسماعیلیان و جوامعی که در آنها زندگی می‌کنند منجر شود. بر این اساس سیاست اصلی امام اسماعیلی بر دو وظیفه اساسی برای هر پیرو تاکید دارد: نخست وفاداری و بیعت با امام زمان به عنوان میراثدار هدایت دینی، دوم وفاداری به کشور محل زندگی و رعایت قوانین آن. در نتیجه مشارکت یا عدم مشارکت اسماعیلیان در فعالیت‌های سیاسی و حزبی صرفاً در چارچوب حقوق شهروندی آنان در هر کشور تعریف می شود و ارتباطی به باورها و عقاید دینیشان ندارد.